از تاجیکستان از گازت از اینترنت خوندم و اومدم مراجعت من همین است با تاجیک دیاسپور با سرداری همین گروه کرامت‌الله شریفویچ شکایت من همین است که مثلا برادر من رو 2 روز پیش قپیدن هم رو نقپیدن و رو فیروت کردن دیگر مقصد دیگر برادر رو قپیدگی بدن با عدلین فیروت کردن هم را عدلین گفتن که مثلا پول بیارن هویتون میتیم این آدما پول آوردن با هم کم بردن پول با عدلین را انا با واسطه کامera سینمات کردن پاستایچ کردن دیگر از دعوت کردن دیلارا بردن سری سود 300 شتگی سه برادر دیگر اونجا اشتراک کردن 5000 بود دیپورت کردن اینا برای همین رفتگی او را گرفتن اونجا ترما کردن زاتوش تو که پول بردگی با اونجا را او را اونجا ترما میشول 10 سال میگه لشین سوابودا یا که 440,000 میگه اشتراک این آدما را بجی ویدیو دیان همه همین رازیشین نرموت دوران رجیستراسیا دوران پاتنت دوران با دیپارتمنت شکایان 5000 اشتراک شکایان اینا میام میخوام که مثال مراجعت ما با امیک کرامت‌الله شریف همین که مثال همین دیلار رو ببینن بردارن مثال تفتیش کنن امیره که مثال در حقیقتا مثال ما در این تریتوری روسیه پاتنت دوریم رازیشین دوریم مثال همه وقت قانونی گشتگیم ای قانون دولت بیرون برآمدگی نیستیم میخوایم که همیرا مثال تفتیش کنن مثال ببینیم که مثال ما در این تریتوری روسیه مثال اگه گناه نداریم به گناه ما را مثال اینا خیلی میکنن بردن سود ریشه کردن همه را 52 اشتراک سپردیم ما میگن بسای سود تابین ما را همون جو در قواعد در پودپیس کردیم اما قواعد ندادن که بخونیم برای چی هم مثال که برای که پودپیس کردیم اما را ایشون دادیم میگن که برای ممکنه ندادن که بخونیم که هم در چی نوشته گیم ما خوشبخت فضای رخمدینیش از مهیای ایمون ما را قبلا در همینجا با دیلینی بردن ما نمیدونستیم در چی پودپیس موندگیم خودمون مثال نمیدونستیم در همه جا پودپیس موندگیم برای چی نمیدونستیم ما نمیدونستیم که مثال برادر ما را خیلی چی میکنن محکم میکنن شد یک میسی انتیار سال 2014 آمدم برای خودم رازیشن работа کردم чисто رازیشن работа метро биберо получать кардам ше а ҳозир дар инҷо буромадага ки как это фарши как-то фарши шуда дания нест судам херишат кардем моро 5000 штраф кардам ва депор кардем гуфтагиам ки суд решат кард ки штрафа буспурен пурен бинеҷи дар ҳамон отделение ма гуфтам ки мисол маҷа хонаи ҷурам дар омадагиам мисол мо русиро соз намедонем хона наметонем соз ҷон подпис мондагӣ мо 8 нафар будем 3 нафари моро фақат сервисинс гирифтам 5 нафар дигара штраф кардан ҷавоб додан ягон депорт курнесте ба фикрам мо се одам ҳам депорт шудагием ҳам сервисинс моро гирифтагием яке ҳуҷҷатои шумо нотуғрияд من برادرم وقتی من کار میکرد این بچه‌ای که دمرم هستن در کوارتر زندگی میکردن یورا قپیدیان ملیسیا همه زنگ کردن که این بچه‌ها که بیای اکتونا بگی که ما در پول بیارم ما را پول تربیت کردیم 20000 پول بیارم ما را جواب تیم و پولش ما را میتیم اکای من همین گفت گفتن اکای من خیس پول گرفت رفت با خونه‌اش رفت باز زنگ کردن که پول بیاری که ما را بوی نمیتیم پول گرفتن اینو رفتن پول بردای گفته که پول من که دادیم و یا در کاملا تا کامera کوچیک کردیان درماده که پول در جوان تا پول در استاد بمونه برو پول موندن دا اخیر کامera کوچیک کردیم و نقابیام که زیاد زیاد که محکم کردیان انا این برادری که هستن کاغذ که نمیدونم پولیس کردن داو کاغذ تپرت که ما کاغذ دادن که گفته که من پول میگیره در خونه آدم میشه زندگی میکنه یه دماغ جای کار درگدار نیستن انا مو سه روز شید مو اکمال میکنیم نمیگن دیگه جای ما میریم عدلی میگم همین که فامیلش اونجا قبول کرده میگه قبول کردن نیستیم میگن میگه قبول کردیم فلان عدلی میریم دیگه عدلی میگه در جنس خیلی آدم بو میگن که دستای سود میریم نمیگن ما دو روز اکمال نیفتیم دیگه جای آخر دیفتیم در پراکاتور یفتیم قصیگار دادیم اکمال محکم کردن ما رو یکون جسب شدن کرد که اکایش خون دیگه جای نه سه روز یفتیم سودش کردن سیزو جوی کردن میگن که چنین دمو پاس سود میشه چنین 10 سال حساب بود نه محکم میکنن
کارگری ارگان ایمود سوم تربیت کردن گفتن که چنین 300,000 گیره بیاره ساعت یک شب در مسکو استیبو میخریم 300,000 کلا بیاره اکاتون جمع میتیم 300,000 کلا بچه‌ها قرض کردیم آوردیم ساعت یک شب ایجاد کردیم ما تپشوی وینی بدون مرا دیدن با یه تپشوی گرجان زدم پیش روی گذاشتم با یه مرا دیدن تپشوی وینی کلی کردن که یگون موجود مرا پسای نکنن مرا نگه نکنن تو کمانا بروشتن دو ساعتی درجات کردیم رفتن بود دیگه شب بو گزمانی کردن که ساعت یک شب بو میخریدم مسکو استیبو ساعت یک شب اومدیم بنا اومدن همون که وقتی ما در پرکاتر اومدیم همون آدمی که من شب دیدم همونجا چخ بود همون آدم داوری اکم سناوشون زگی وای بده اوپر پروژه ما با کراتو شریف شانه کی مقصد رفته همین دیگر هم مثال ببینن مثال ای پشتی همین شهروندی که با مهاجرت مهنتی میان ای پشتی همین مثال ببینن همه میرن مثال تفتیش کنن برادرتون سیاوش چیکار میکردن؟ خانه که خوب بودن همین خانه به نام کی بود؟ دنمی وای هم است دنمی موسی اکاوت داره خانه زندگی اینا دو گوردو اینا دو دگوری خانه‌تون هست. با دگوری خانه است خزانه خانه کورماندان پلیسی پرسیدسکی که رایونی که شما بوده همین کورماندان خبر داشتن که کورسی دیل از اونجا میشه مثل شد نمی خوجه خانه کجا شد؟ خوجه خونه تو هم میجدن نمرش هست خبر درست خبر درو برو خبر نترس کشیک سویت کردی که مقصد میت نکنیم بودم همون خانه در کدام کوچه؟ Стрельбищенский переулок, дом 9, да, квартира 11. Абад мора дар суд вопросом ки барои чӣ мисол мора депортатсия мекунед гуфтанд ки шумо дар ҷое ки регистратсия кардагед дар онҷо зиндагӣ намекунед ба хотири ҳамин мо шуморо мисол депортатсия мекунем и права нарушем. خود شما یک شاهدی هستید که در آینده میتونید برادر شخص رو در شاهدی در شاهدی داده خود میشود برای ادوکات در آوردن برای فرازشی میکنی در آوردن با آزادی برای پورا حقوق انسانی همچون حقوق انسان همچون توجیه بودن در از طرف ممکنه؟ کمادرون روسیه به نظر میشه خوب بود که توجیه قدر نداره از همه زیاد در روسیه توجیکا برای که از همه زیاد توجیکا در روسیه هستن چون که اونا در آینه نیرگونی روسیه در اینترنت های جهانی فقط نام تاجیک است. تاجیک دوزی کرد، تاجیک نرکوتیک فروشی رو با کاری کسب خود انتخاب نمود، تاجیک کسی رو تجاوز کرد، همه این دروغ است. همه چیزی که بشود این از روی اونکه تا امروز ما در روسیه یک کانال تلفنی شبانه و روز 24 ساعته که نگاه تاجیک مراجعه کند اینچنین با کارمندان دولتی تاجیکستان در روسیه همه رقم‌های تلفن کانال‌های تلفنی تاجیکستان نماینده بسته شده و مراجعت کردن شما به نزد دیاسپوری تاجیک به نزد کارمندان این یک سبب است. اگر در حالت حکومت تاجیکستان قدرت امروزه به سوالای شما جواب دادن که در حالت با وزنی عقلی شما دستیاری داره کرد شما همونجا میرفتید. این هم نشده ایستاده است و سالهای طولانی نشده است نه بلکه 2 روز زیاد از 2 ساله است که این حادثه است و حکومت امروزه تاجیکستان دستگیری کردن نمیخواد شرمنده سبب دارد. سببش اون که اگر در حالتی دستگیری کردن شما تمامی مهاجران مهنتی تاجیک به تاجیکستان برگردانده میشن. اگر حکومت روسیه حس نماید که امروز از طرف دولت تاجیکستان نسبت چنین سخنی که شما گفتید دستگیری پیدا شود شما را در یک شبانه ممکن هزاران رو دیپارتاسیون مداول کنند و حکومت تاجیکستان از بودن جوانان در ترس است. کی به دولت خود برمیگرده؟ نه. چون قدرتی کار کردن صحبت کردن از نزدیک با جوانان و با ماجرای ملت اینو در سطح بلند دولتی تاجیکستان کادر وجود نداره و هر چوری میشود نسبت شما پنهانی است. در 23 سالی نبودن شما پدر و مادر در تاجیکستان بیرون از حکومت کار کردن سبب یگانه آن است که
در تاجیکستان این روز کنسپسی امروزه اجراتی و خدماتی وجود ندارد و وجود پیدا شویش هم وجود ندارد و نمیشه و علمهای شما دارید و خواهشهای شما دارین هیچ وقت از طرف حکومت تاجیکستان به نظر گرفته نخواهد شد. آن دلیلی که شما این روز آوردید من گوش کردم از سخنان برادری که امروز جب دیده که ممکن 10 سال‌ها در حبسخانه افتاد برادری سیاووش و چیکار کرد؟ و اون کاری کرد که 4 نفر تاجیک در همون عدل پلیس محکم بود هر روز کاری پلیسی بود که یک از بعد پول بیاره اونا رو خلاص کنه. چند بار خودمون پول برده که با خودشون بود. اما چه دادن خواسته که بر رهبری تروریست گاز ببینن که ما چقدر صاف دلانه هستیم و از روی وجدانی پاک خود کار میکنیم. مرحمت حکومت روسیه ببینیم چقدر تاجیکا ما را پول پیشنهاد کرده است و برای یک نفر محکم کرده. دیگر در درون ماشین با پروای تاجیکی 500 های ما اینا زندانا پر از تاجیکا شده است. اینا خوب میدونن و حکومت تاجیکستان خوب میدونن. چرا ما شما میبینیم ما کور نیستیم مثلا شخصانی که در درون دولت روسیه زیاده از 60-70 ماشین دولت تاجیکستانی با رقم‌های سرخ دیپلماتی میگردد آنها کور نمیبینن. حتی پسرانشون با ماشین‌های دیپلماتی میگردن با رقم‌های دیپلماتی. نه باید که کارمندان سفارت پسران آنها میگردن با رقم‌های سرخ. امروز خودی همین 60 نفر شفیقی که هست با رقم‌های عقیده حتی در یک رقم با 4-5 ماشین داده شده است. شب رو در گرد اطراف سفارتخانه و خدمات تاجیکستانی گستیوی داریم تاجیک میماخور تاجیکستان اونا چرخ میزنن. من با شما گفتم اینم با دیگران رسونید. اون حجتایی که از روی قانون کردگین از طرف روسیه به نظر گرفته نمیشه. بی‌قدری بی‌عدالتی که نسبت ملت تاجیک است این دوام داده میشد از طرف این حکومت امروزه روسیه. سببش میدونید چیه؟ سبب یگانه اون است که ملت تاجیک 70 سال شوروی و بعد از اون 23 سال استقلالیت در حالت غلامداری وجود داشت. از این بلند رفتن ما ممکن نیست. اگر همین استقلالیت امروزه تاجیکستان برای ما ابرو باشد برای زیاده از 90% جوانان این ابرو نیست است. اونها جوانان 23 تا 30 اونها چه میگن از مادر از پدر یا سخنی خوب نفهمیدن. مادر و پدر این دولت از حکومت دارد و داره امروزه تاجیک است. اونها همین انتظارن نشده ایستاده است. اویلای یاش دارن پرتافته شده است، فرزندان پرتافته شده است. بسیار جوانا برموده رفتن سیریا. هرچند ما گفتیم که رفتن شما لازم نیست است. هر کسی که سخن بلند کند زبانی وای بریده میشه که به زندان پرتافته بشه. هر کسی که شهروند روسیه میشه اگر سخن بلند کند شهروندیش در یک شبانه بریده میشه و تاجیکستان با هواپیما پرتافته میشه. باز تکرار میکنم. در حالتی شما جوانایی که در داده شدن پوره گویا شما شاهدی بدید دیدید همین رو تا روز هست در زل سود در حالت اولی گذراندن خودی سیاستیه باید شاهدی که در حقیقت با چشم خود دیدگی بدید اون چیزی که حقیقت از گپ زنید در این حالت برادر اینا با آزادی برادریتون رو که من پوره گفته میتونم از 100 نفر تاجیک 99 نفر تاجیک شاهد است میگم من چیزی دیدگی نیستم 100 نفر تاجیک من از چی میگم اونجایی که من میروم با چشم خود میبینم خودتون تاجیکی هستید خودتون برادری خودتون در پیشتون زده میکشن شما میگی ما دیدگی نیستیم همین هم حکومتداران روسیه استفاده میبرن و خبودن شما رو حکومتداران تاجیکستانی فهمیدن که یگان دو خبر در روسیه نیست مرحمت ملت ما کار کرد مرحمت ملت ما کار کنید برادران خودمون تید لیکن همین خوبی که ما داریم یکی هم خوبی که باید دیگر میتونیم در واقع باید دشمن یا دیگر مشکل است بعضی ما خوبی خودی ما پرتش شده است اینو با کی میکنند ملت درون مسکو پر از اودستورینی و حجت‌های دولتی تاجیکستان شده است یکی کارکنی خدمات دیگری کارکنی کنسولگری سفارتگری پر شده در همه جا فقط پتین فروشی است به نزدیکی خود عبدالله را باید اینجا بیارم عبدالله قربانویچ کارمند خدمات تاجیکستان یک ماه پیش باید دستگیر کرده میشه از طرف خدمات از طرف حکومت نیستن یاده از 300,000 روبل تاجیکا رو برده است که من شما رو پتین میکنم بلیت هواپیما نیست عملیات هم که 8,000 روبل نیست بر وقت فروخته میشه برای مهاجران که وقت سفر به وطن میکنن سالهای پیش مهاجر هم دیگر نمونده همون با حساب 18-20,000 با تاجیکا میفروشن چی باید کرد با گندم و تیر بودنشون در سخن گفتنشون
در حالت این قواعدی که شما واردین دیپارتات کردن شما دادگر که 6 روز نه 10 روز مولا در تمام دنیا هست در خود روسیه قانونی است همون شخصی که 100 200 نفر میگه هزاران آدمو را خونه‌شون دارن بودن 10 نفر رو کشتن همه با 10 روز برای توجیه 6 روز میتن مولاتی دیده برآمده نیست حجت‌های شما داده نشده است روید اول 5000 شتراف سپارید شما حقوق سپاریدن نداشتید چون که در مدت 10 روز شما باید بینید برای چی حتما پول میگیرید سودی بالایی دیگه باید برای کنی کارمندان تاجیکستان سفارت و خدماتش که امروز ادوکات و پرازداشتنیکات پارتیا تحلیل کنه در روزنامه بارد با از آینه نیروی توصیه کرده که ملت تاجیک امروز چی است؟ خار شده است برادری مقدس پشتیبان کافته ایستاده است این ملت درست از 100 نفر 90 نفر تاجیک که اومدگی از روی قانون همین وای دیپارتات شده اونا در وطن کردیت گرفتن اونا سمانت اومده هواپیما بلیط سمانت خریدن پلیس خریدن خونه سیمت کردن پتین گرفتن کی جوابی نباید کرد متحد بودن ملت من با آوازی بلند داشته میتونم که تا اون روزی که شما در این احوال هستین 6 نفر ادنکلاس بدارید فیسبوک بدارید نایسید سرجم شوید همتون گپ زنید با شما روبروی تاجیکستان بخورن لازم شد روید دایره سفارت ما بخورید با سفیر میذاریم کی سفیر تاجیکستان کی کارمندان خدمات تاجیکستان یک تا کارمندی خدمات تاجیکستان یک نفر است $3200 آمریکایی اولی دارد در گستیوی دو خوب است اینا در یک مسکو 12 نفر همش خشت بارم بود یگان بیگانه در خدمات تاجیکستان کار نمیکنن او کسی که در وزارت هستن فرزندش در اینجا کار کردن هیچ جای کار نمیکنن چون که تقوا و ددو و پدرشون در بالا نشسته است و این 2 میلیون موجود با یک عمر غلام باشه نه باید که رسوم میخوان امروز همون کارمندان وزارت مهنت میسته استرودات سنتر زن تاجیکستان یک اچه دروغ میتن حکومت تاجیکستان باور میکنه ولی که واخیرو نیست رسوم میگن دیالوگ نیست افسوس که دیالوگ باید نیست دیالوگ بین ملت و بین سربازی و وزیر و چینونیکا میگن در روسیه وزیر نیست از دیالوگ یک گفتگوی خوب هم نیست واسه من حرکت میکنم چیزی که ما سخن گفتگیم در سایت باید پیدا شود امروز تیار میشود مکتوب به نام خود ناچارنگ عدیل عبیدی رایوری نسبت برادری شما نسبت شکستن شما میشینید 1 ساعت 2 ساعت فرق دارد هر یک کسی شما می‌نویسید که در این قد مجبورند مگه که مجبور شما را مجبور چون کورس نیست نایشتگر مونده همین همه جمع میشن ما نسبت کار خودی کارمندانی پروکراتوری داخلی روسیه می‌نویسیم از ما مراجعت کردن در یک دیگر فهمی ما میتونیم با دیگر تکرار نکنم آزاد نمودنی برادری دو سر بچه که از شرچه‌ای یاور میشن لکن همون خانه با آمدن ده اونا هیچ چه کردن باید محکم کردنی در حالتی شما را گرفتن صاحب خانه میشد صاحب خانه روس است لکن آوردن شخصانی که با هم دیگر شرطنامه بستن در خانه برده با توجیه چه کردن زندان‌های امروزه تو روسیه با جون بودن با یک نفر تاجیک زیاد شد از 100 نفر 60 نفر تاجیک ها گناه نداره برادر رو میخنده بله خندوار است برای چی ما در روسیه و در همین سال اخیر در 3-4 سال اخیر پشتیبانی هیچ نیست هیچ پشتیبانی ما نیست 20 سال پیش بوده پشتیبانی شما مایدر دید رو بله در 3 سال اخیر باید خودش پشتیبانی پیشنهاد کنه کی باید پشتیبانی دیگر شد خانگی برادرم مرحمت چی کردن نکنه باید همه چورای دیدن در همه طرف ما میریم در پیش پدولی کنسولی خدمت در همون جمعه بیوی نمیگم میریم قواز نشان میتی کسی که پلاتیت مرحمت کسی نتیت نه همون تو برو راه میگم چقدر پول طلب میکنن برای پاسپورت برای یک پاسپورت کمش $200 آمریکایی کم است دیگر رو 20,000 روبل میگن یا کسی $200 میگن نه ولی تو فقط برای کی ولی پاسپورت میتی همین قا با دهنی در با چیکو گاوزن کتیوای داگور کمیسو همین چوره دیده شود میریم ما دهن در پدولی کنسولگری قطار میستیم در دو پرا ما میبینن میخواندن پلیسی روز کنش نه دی یکم جوی چی نیست در یک جوی نداره که مثال ما آدم های مثال بنابرای پیش درو جوک نه مثال با خوبی فهمونه مثال نه برو راه تلا تلپا همین خیلی در یک جوی نه باید رو هستن در بیرون
جا ندارن که باینراو کیان باینراو پاسرینیکوش کیان بسیار هم دارم. چرا زپس نمیکنی؟ در این عصر 21 تنها پیش اینها بیسار گرفتن ثبت ویدیویی در کنید. بله. برای چی نمیکنی؟ تلفن دارید ثبت کنید. میترسم میکشمش. چرا میکشم؟ نه نکرده باشن گپشون درست است. اگر در حال گفتن بنده. گپی حق بگو میکشم. وقتی که ما پاسپورت کردم در همونجا یکم بار دلوما پیشنهاد کردم مثل زیرلینی ما تا وقتی دیومبورا با پاسرد که ندرومادم دلم ایش کوی نکرد درومادم خودم میافتم با دست خودم دلم چند گرفتگی پافتگی داروی خوب دیومبورا گفتن علیزا نیست درو در پدولی کنسولگری سفارتی تاجیکستان کی کنسول تاجیکستان میدونید؟ نمیدونه هیچ کس نمیدونه. از پاسپورت تاجیکستان کیه؟ نمیدونی ما پاسپورت تاجیکستان رهبر خدمات تاجیکستان در روسیه کیه؟ یگم کسا نمیشه نمیدونم اینجا میدونین یا بوری وردم کنه که بشون شب و بیا پیشون بگه داده در همون اوبایا از حساب پول دادن برادرای شما نالوگای شما اندازه چه میتونی اینا در اینجا اولیگ میگیرن وای اولیگ میگیرن نه یک بار در همین اوینوی نیلگون نمیدونن همین گاو نمیزنن اون در تاجیکستان هست که میکروفون آزاد شده یگم مرتبه سخن نکرد شما ندیدید میکروفون میکروفون آزاد میرد ندیدیم یگم بور ندیدم باش هم خودم میبرم گام میزنم یک بار در باره همین مثال میگیرن تو جمع کرده صحبت کردن یگم بار من ندیدم در همین تریتوری روسیه ممکن شما رو آدم دیگر حساب نکنم باید ممکن سربازه چه زیبا انا می توجیک میگم باشه انا می نسل تاجیکستان میگم انا می زیباگی شما انا می خوشنودی شما انا می با عقلی بفاشو آورده به می درجه شما رسونده شما که برای چی خدا ترسین در ایرپورت تاجیکستان پریدن با صورت کنسولگری رزنن صورت رسمی خدمت سفیر رزنن رسمی خدمات رزنن که در ایرپورت با آمده در همون ایرپورت دماده دو بازنن در دنیس سمانتو میدن براشون اونا برای چه تقسیم نمیکنن برای شما نسبت آنها ممکن زنگ زنید یا که پرسون شه آنها در بسوال شما جواب دادن نمیتونن ولی و یک پروگرام دولتی است و خودشون استفاده میبرن بگه در این حالت از گیر در اطراف جناب دولی که هیچ وقت نه شما نه من در آخری با جناب دولی رابطه نمیشه نه تنها شما نه جناب دولی جناب رحمانوف ایوانی همچنین موجود همچنین این چنین من و همفکرانی من سوال فکرانی من در چنین واقعی رو رابطه نمیشه شما تنها جرده نیست ما هم جرده اسلامی خیلی ما هم در آینده فکری ملت داریم ما هم فکر تنجی امانی تاجیکستان داریم لیکن وقتی که دیوار خانه از پایان ویران شده است و میگردند اگر هزاران ما گازنگی دیوار زیبا است باید دیوار چپه میشد همین خوردنی واخری با ما و با شما با سوال فکران عاقبت این دیوار چپه دار میشه متعهد باشین خونید وقتی خالی از دستور خونید